متعهدا میخوان طلاق بگیرن، مجردا دوست دارن ازدواج کنن. کودکان میخوان زود بزرگ شن، بزرگترا دوست دارن به دوران کودکی بازگردن. شاغلان از شغلاشون مینالن، بیکارا دنبال شغلن. فقرا حسرت زندگی ثروتمندان رو میخورن و ثروتمندان از دغدغه مینالن. مردم عادی میخوان مشهور بشن، افراد مشهور از چشم مردم مخفی میشن. سفید پوستان خودشونو برنزه میکنن، سیاه پوستان دوست دارن سفید پوست بشن. هیچ کس نمیدونه تنها فرمول خوشحالی اینه: قدر داشته هاتو بدون و از اونها لذت ببر. متاسفانه لذت بردن از زندگی رو یادمون ندادن. موقع کار به تفریح و استراحت فکر میکنیم و موقع استراحت به کار فکر میکنیم. از گرما مینالیم، از سرما فرار میکنیم، در جمع از شلوغی کلافه میشیم و در خلوت از تنهایی بغض میکنیم. تمام هفته منتظر رسیدن روز تعطیل هستیم و آخر هفته هم بی‌حوصلگیمون تقصیر غروب جمعه است و بس. همیشه در انتظار به پایان رسیدن روزهایی هستیم که بهترین روزهای زندگیمون هستن. مدرسه، دانشگاه، کار. حتی در سفر همواره به مقصد میاندیشیم بدون لذت از مسیر. غافل از اینکه زندگی همون لحظاتی بود که میخواستیم بگذرونیم.